سلام علیکم دوستین. نوری موضوع ماشند رب موضوع اساسی ده فقط تمرد دائم وقت گاب دادید اسم مثال وارید نومن جاوید شرلوید بلاو شکنین یو موضوع شمسة مولانا جلال الدین محمد بلخیت شمس الدین ملکداد تبریزی. دی موضوع نور بته نقل کنم من باوری ده تمام سر شدم بدن ده فعالیت پس ماش موضوع چند دقیقه فلم لفظ دوستین دیدین بعد خو موضوع نور سر کنم ماش موضوع شمست مولانا چای وش شمس چای وش سرنگ این داد بلد سید چیز گپ دی بینر بود سرنگ مولانا ستد شمس بی. Så pratar man löv med det أجايدم نورينج فيديو بشانسة تشسيت لبسة ولين التمرد ده أكيد فيديو تمر جواب دي ده دربورة شمسينسا سولين ارتا لبسة ولين جواب بريد برأس دي ده مش موضوع صارت سكنا مستمر كتابين لوفو مده ويب كتابين باید صفويد یا یکم دکتر عبدالحسین زرینکوب پله به پله تا ملاقات خدا. دوم کتاب دکتر ناصر الدین صاحب الزمانی خط سوم هم کتاب نم. بعد افلاکی کتاب نم مناقب العارفین. بعد زلیخای ثقفی و کتاب نام تجلی زن در آثار مولوی. سید قدس مقالات شمس. عبدالرفیع حقیقت رفیع. شاعران بزرگ ایران از رودکی تا بهار. دیگه کتاب ده ممکن فقط تمشیج یا دیوان کبیر یا دیوان شمس تبریزی. دیو کتابین هرچه خوش سکشته ده موضوع بیده فهمد در ده موضوع بیده دید دیو کتابین خویم. خب ماش موضوع نورینج السلام علیکم فقط ماش نورینج موضوع مولانا تا شمس در یکم مولانا به زندگی فهمتا و در کار شمسند بتیده تما فقط معلوم سا شمسند یه زندگی ده توشه چیز به زندگی کشف نسودج ایده شمس چای ودج شمس سرنگ زندگی چوش. خب مولانا اونم فهمم جلال الدین محمد به دادنم
بهای ولد بهاءالدین ولد. زندگی مولانا به زندگی دیگه ساده زندگی نیست، لبخند زندگی. مولانا یک سال 1207 بلخند تولد شد. 1207 میلادی بلخند تولد شد. بعد از سیاست نامعقولت بیخردانه محمد خوارزمشاه سبب شده چنگیزخان خراسان ته ماوراءالنهر ته حمله چید شد، به آی ولد از بلخند حج بهانت خوپس گزیست شمس ده مولانای ده خوک سالایوچه دیستر حج. بعد از حج الى وقت یاد شمال افریقا نورینج الجزایر چه در زندگی کشت. بعد از ده سلطان علاءالدین کیقوباد سلجوقی نورینج ترکیه چه از مولانا از بهای ولد وداد چه دیو دعوت کشت در عثمانی، دولت عثمانی یا امپراتوری عثمانی در خوخیز. بهای ولد یاد قونیانده درس سرکشت، مکتب ید کشت، درس دید، فقط اسلامت شریعت درس دید. از 1230 بهای ولد از دنیا تیست. فقط مولانا رست. مولانا ده وقتند 24 ساله. سلطان علاءالدین کیقوباد از مولانا خواهش کشته اقدام خداد مدرسه چست ما کشت، درس دیده و سر کشت، طلبه خرجام کشت، درس دید. مولانا و گپ قبول کشت، مدرسه هید کشت. خب بعد از ده مدرسه هید چید و خدا دند درس سر کشت. مو ده پالنده ده دادند یوس ده داد آشناگان ده یو برهان الدین معروف به محقق ترمذی، امام بهاءالدین محقق ترمذی. خب یدند امام سلوان مقصد از امام مذهب اسماعیلیه یا شیعه نیست، امام مقصد از امام اهل سنت ده. هر دانشمند خود امام لوین یا مولانا لوین. محقق ترمذی چند وقت نیت مولانا جایت درس دید. مولانا دیگه علمی ده از خدا دوید سزاوشت. از محقق ترمذی و سزاوشت جو کمی کشت اتیست در دمشق نارینج سوریه. لب آدمی نرگاید شاگردی کشترم ده اسویوند آدم وردید نومن جیفت کمال الدین ابوالقاسم عمر معروف به فهمی میده الحدیم یا ابن ادیم بلوین و شیخ محمد محی الدین علی معروف به ابن عربی. خب دادین ایداد آدمین ده ادیورد طلبگی کشت مولانا. خو علم بلندیه دو جات در دمشق دیور شاگردی کشت. بعد از شاگرده
یادتا بعد از محقق ترمزی میدو اد خدادند و جای تنیست استقلال شدند معلمت مدرست فقیت شریعت مدار درس ده دو سر کشت ده درس 5 سال دوام کشت تا 1243 ده عمرن مولانا ده زندگی هنده انقلاب شد یا انقلاب سبب چای شد یه پیرمرد یه پیر چاره که ده قونیان ده چای پرو از ده نوینچه ایچه قطع بلد بنست ایچه به نفهمد یک بوره دید در قونیه خو مولانند و زندگی درونند یه انقلاب فیرد یه چارک چای ایت غیر است شمس ایچایگه نست شمس 38 ساله عین دی جوخت خروح عین دی عشق در درس در مدرسه ده نوم آوری در خویش کشت ده خونوم زوید فقط ده نوم فهمین زندگ طلباتم وید سرانگ درس دید امیرت سلطانت فقط باید ده فهمین دقت باید ده وزونین ده حرمت ده تروم باید سود ارمیتا قچیرت سوارتا در درس تسود و قچیرت سوارتا در چی تیوست یه روایت قطیده 400 طلبات مدرسه هم دیشوین وقتی ده در درس تسود طلباین سپرا از زبا ده پالیم و تا پیاده ایت قچیرت سوار و تا ایدزگه شانت شوکتت کوکبه قطع ایت در خوچی دیود خب یه میثده ایت در خوچی تشتیود یه موی سفید ده پندن جیفت تر شکلتا تر پوشوک سشست ده یه بازاره یا یه بازرگانی که ده خپولت خمولت فوق چیزته سبینست یاد خو مولانا ده قچیر نختاره یا لجمردن جیف خو لفده ای صراف عالم معنا ای صراف عالم معنا تمر لیده مقام محمد پیامبر بلند بود یا مقام شیخ بایزید مولانا تعجب کشت یم پیرمرد یم اسکادن دیده یم دستگاه سوال سپیشت یم سنفهم دیده محمد کادند دا بایزید کادند بی فرق زمین تا آسمان در لفت ده محمد پیامبر رسول الله سرور کائنات سرور انبیا سرور اولیا و این چیز مناسبت با یزید قطعه معلومه ده مقامی پیغمبر بلنده از شیخ شمس دلجوم نلاکشت ده نقطه انجوف خلیف ده پس چی زرده ده پیامبر لو ده سبحانک ما عرفناک ای خدای تو اطلب بزرگ ماشن دونگا نست علم ده ماشتو فهمم اما سلطان بایزید لو ده سبحانی ما احزم الشانی سبحان ما عظم الشأن ده مقامت مقامت منزلت
لب بلند و som لب عظیم الشان. ده پیغمبر از خدای لفده تط لب بلند معشان دیونگا علم نست بفهم تو ورد اما بایزید از خلوفت. چسیت ده ید گاب ویرت مقایسه کشت شیخ بایزید منصور علاج قتده منصور علاج مستلید ده ان الحق وزن خبت حق. بعد حافظ یدن سلیف دیده گفت آن یار کزو گشت سری دار بلند. گفت آن یار کزو گشت سری دار بلند جرمش این بود که اسرار او ایدا می کرد. یعنی ده ید سر ده تا ارتانت نفهمین یا اگه ایک وقت ارتان مستفهمین وقت ده لفدو زارا نکنین. اده یک بار منصور علاج دیلو ده و کالپ دور سد. یک بارگا بایزید بستامی دلود سلطان بایزید ده وقتی می طلبه می تپیشست دیده اوزم داری روحیای دیگه بود اوزم خبر از خونه بود دیده اوزم چیز لیوش اما اگه اک برگه دستگاه گاه پست صدادم تمام حق ده مماک دید مکال زبینید. خب مولانا دیگه ابقت چاستر ده یه آدمی ده دستگاه آدم کچات بازاره نیست. یه آدم ایدت موی سفید ده پیرمرد سوینچه ایدست که اید نیست. اید باید ده یه عظمتت یه بزرگی باید دم ویده ده ایدست که سوال سپیخست. ارتانت ایدست که سوال پیخستو نوردی. مولانا دزست ویرده در خو مدرسه. ده مدرسان ده دقت نقل کشت. دقت گاب دید. اما معلوم نیست ده مولانا اتا شمس چه موضوع دی گاب داد. دی موضوعی گاب داد اون چیز. بعد از ده دزست ویرتر زرکوب خیز زرکوبی واسه طلبین مولانا طلبین ویرده تر زرکوب خیز در تر زرکوب خیزتا اسلام الدین چلپه اده بعد مولانا به کتابین تنوشت کتابین چاپ شد آخی ترکی مسئله دیده مغولین آخره رو زید تیمور ملک خوجنده جد هایده داستان دیگه دین دردتن نیدن یکی زیدن دیده مولانا تا یه انقلاب به درون یاد ادخو طلبه خو شاگرد خو مدرسه خو درس خو فقط ادلا کشت دیگه فقط به چای رسین صلاح الدین زرکوبتا اسلام الدین چلپی ایداد دیند به مولانا رسین دیگه فقط ده مدرسات تخیر مسود ده طلبات تخیر مسود که قباد شهر یارمس ارچن دیگه کشت ده وار نواردید دیو افنو دارد دیو دوست دوم کشت ده مولانا سبب شده ده خو مکتب خو طلبه فقط بنست چیز ببرست ایداد برای آدم شمس یه میثتا فهمت ده مولانا دشمنی مردم دقت درو چید که دشمنی یاد سیوده ده اتتر شمس دوما مسی میثید ده هم تا مولانا اکد یاد سپدین ده هم شمس اد اندیست خو تیست
Ett tist اجرت کشت ده تلوین غیبت صغرا. یا یکم غیبت ده ایدن دیست بیست. یلا وقت بعد زایرو الابلوین خوب مست الابلوین عرم است بعد ده مولانا خبر سویده ده شمس در دمشق در سیریه نورینج سوریه. مولانا تردخیز آدم بیست، خط در بیست، پیغام در بیست. اتیدم شعر ده فقط ایدم شد جده بی همگام بسر شود بی تو بسر نمی شود. داغ تو دارد این دلم جای دیگر نمی شود. خمر منو خمار من باغ منو بهار من. خواب منو قرار من بی تو بسر نمی شود. جا و جلال من تویی ملک و منال من تویی. آب زلال من تویی بی تو بسر نمی شود. خواب مرا ببسته‌ای نقش مرا بشسته‌ای و از همه هم گسسته‌ای بی تو بسر نمی شود. چیزی دیدند نه خواب دن ریدش نه خودم دن ریدش نه خیدا دن ریدش فقط چیز دن ریدش ده غم شمس دند. که ارتسند مردم دیگر گوفته هیچ شاید شمس جای انجیل دو نوردی. لیفده ایگونه خوبت تنی ثقت مس زمزمه که خوبت لیفده شمس منو خدای من ای رهبر راهنمای من ای اقرس و اقنمای من. از در بلخ از در روم تا به بلخ بشنو تو های و هوی من. شمس منو خدای من شمس من خدای من. خب فقط داد گپین سبب ساوین آخر شمس میپوتس بهاءالدین ده داد نمز با اوی ولد اتسود از سوریا شمس ویرد. شمس ویرد در مولانا خیز در مولانا خیز یا مولانا در لف دیده مرده بودم زنده شدم گریه بودم خنده شدم. دولت عشق آمد و من دولت پاینده شدم. دیده سیر است مرا جان دلیر است مرا. زهره شیر است مرا زهره تابنده شدم. گفت که دیوانه نهی لایق این خانه نهی. رفتم و دیوانه شدم لایق این خانه شدم. گفت که سرمست نهی رو که هزین دست نهی. رفتم و سرمست شدم و از طرب آکنده شدم. گفت که تو زیرککی مست خیالی و شکی. گول شدم و از همه برکنده شدم. گفت که تو شم شدی قبله این جمع شدی. گفت که شیخی و سری پیش رو راه بری. شیخ نیم پیش نیم امر تو را بنده شدم. گفت که با بال پری من پر و بالت ندهم. در هوسی بال و پرش بی پر و پرگنده شدم. چشمه خورشید تویی سایگهی بید منم. چون که زدی بر سر من پست و گدازنده شدم. تابش جان یافت دلم وا شد و بشکفت دلم. اطلس تو باف دلم دشمنی هین ژنده شدم. و بید وقت ده شمس در مولانا خسته بود ده نوشت. بعد شمس کوریه نکشته ده مولانا حسب باید بیزار سود. Det är dumt mål besvärt. På ett
و دل از خوشت رو کشت. امی اثیات ترچید لیو دیده مر شراب فورد ساو شراب مر Mevlana kalbeskedet på vårt kozazest sud در جهودین گذر در یهودین کچا شراب برویرد. لیودوس شراب نبرزم. من مدل سال جده ساوی کخوی مروار. مولانا لیو دیده چس مذوجن درون انتدا مرزین مولانا دی رزیم اسباد و کمیا خاتون از کرایت خاتون از دیوم جنی آباد. مده از دیو خوشرویی دیگه جنی که ایدن نیست. قونیان از دیو خوشرویی جنی که نیست. شمس لیفده نای مرد که خوی در کار نیست مرساویه شاهد مروار شاهد تمردین و مقصد قطع غذاین لید. ده ساوی غذا خوشروی غذا مروار. لیو دست موضوع پتسان خوشروی دیگه یو در چای. دادین امتحانین و ده امتحان شد. ده دادین منه شریعت ود شریعت اندین داد کاری نیست. یه دست شد یک از ده شریعت یا ظاهر دین. ده خوبت مکتب قیل و قول دسلی. یک از یدند مولانا جدا کشو از مولانا یه عارف کشت. ده تو که ده یکم آدم پم شریعت یا پم دنیا پم قانون دنیایی دین شست خود فهمد اد به پوت یه واشده یه آزاد نیست یه جنزیل به پوت وقتی ده از فوق چیزه از شریعت از قانون دنیایی ده یا زدوشچک شد کت خود شد دیگه تا یه عارف شد اد ظاهرا یه مکتب ودیده امتحان ودیده مولانا اصلا امتحان نگجی. خب مولانا وقتی ده در دمشق رسید غیبت سهران ده و مولانا از خبر رسید شمس در دمشق بس ده آدم سرمید لیو ده بروید ای عریفان بکشید یار ما را به من آورید آخر صنمی گریز پارا به ترانه های شیرین به بهانه های رنگین بکشید سوی خانه می خوب به خوش لقارا اگر او به وعده گوید که دمی دیگر بیایم اما وعده مکر باشد بفریبد او شما را دمی گرم سخت دارد که به جادویی و افسون بزند گره بر آتش ببندد او اوارا به مبارکی و شادی چو نگار من در آید بنشین نظاره می کن تا عجایبی خدا را چو جمال او بتابد چه بود جمال خوبان که رخی چو آفتابش بکشد چراغ آرا بروی دلی سبک رو به یمن به دلبری من برسان سلام و خدمت تا عقیق بی بهار یعنی دیو اصل علم اصل معرفت از فقط با خبر فقط دیگه بفهمد فقط یه چیز بنرید شده مولانا باید فوق وقت شمس پالنده بید بعد یه روز طلبه‌ین یه دینیده از مولانا تر سلطان علاءالدین کیقوباد خیز شکایت کنی
سلطان علاءالدین کیقباد رمید بس شمس مولانا. شمس سود کنج نیست 400 طلبایت مدرست فقیت شریعت مدار جامعی. شمس وین مسند یا ایده اول جویان صدرن جوی برداد اینده بارن نیست ایده زیدندن دیست سود شمس بالنده نیست. از مولانا پیش سنده بزرگ سر بلند جایت مقام انسان کادند لفده شمس بالنده لفجن تو در موی سفیدن چی زدن دیوینچ لفجه استاد پیشونت سچسون عرشت کرسیت محلا بنم عرش خدای بنم کرسی خدای بنم دیفاس بنم دی پیشونت ایده زبایی نرده دیگاب اسام الدین چلاپر لیوده باز شمس بپیتون تچوخت عرشت کرسیت معلا مید تر اسام الدین چلاپر پیشونت سوینم باز به پیشونت شمس بینم. یه دیده از قضا یک بورگان شمس اجرت کشت تیزد اما مپید شمس دیده و ابده ادده تلیوین غیبت کبرا. خب ادده شمس تیزد لب گاپینی نیدند برو از دیده تردیو یدم مولانوند فهمم به زندگین ده ویندین ذوجنی میبد یوود لولو سمرقندی رزی یوود یه ترکت از ترکیه وم چور مودتا وم دیوم یک جن یاود کرات خاتون و من یه رزیم ود کیمیا خاتون مولانو چیدن غلا سد گویده مولانوند به چلیک پوز وم ده عاشق بود. مولانا کیمیا خاتون نکات شد شمسرد شمس ومی لب جیوجد یک بسن سالی ده شمس زود یا لب جوان ود لب یوش ود امو ومی وردود یوام لب جیوجد ومی دو سبب سوده ده شمس مس و غیبت کبرا هلا لوین ده شمس و پوتس از مولانوی زید دنجت ده یو کیمیا خاتون زیداوند از شمس گناگور فهمد دجاتی به زید ده دوستان دست گیده یمیث شمس یاد کیمیا خاتون نست خونانت خونانیز خط نشتیز در باغ یتسوم سروخ کشیانست یا یاد اکویتت و ماک بدردن جفستو یا از دنیا تیست یلا وانگه دزگه فکری ده نای یا یاد تو من وقار سفیدش و منو یوجقت و تیامیرد خب ارنگ ویده ده اکید میدو سبب سود ده شمس مس بیست لبدی انده ده وید علاءالدین محمد ده علاءالدین محمد مولانا جلال الدین ابیتسولیک پوتس وید دین دتی ده یدگویو سبب سوته ده شمس زید الابلو وین نایده مولانون و طلباین و شاگردین سبب سوته ده شمسین زید دیجات ده و اگر شمس تسبیست از مولانا زندگینده مولانا تو ویو تر مدرسه خود درس خود طلبه خود خدمت سر کشید
خب ایدن ارچند فکره ارتان چیزت لوین مو ایوت چیزی ده فقط یه فکره تسا ده شمسین بعد از کیمیا خاتون دیگه نویند دیگه یوینش نسود و مولانا مثل دیگرگه این زندگی نودن سرسود ده زندگی اده دیگه پیچیدن نوسچن کردن نیست این چیز که تاید نکشت نه تر درس سود یه غم قطع زندگی کشت آخر اسام الدین چلپی ها تردخیز در لفده ای استاد تو باید یه کاری که یه چیز عرفانه نوشت آخر اکید اسام الدین سبب سوده ده مولانا نوشته و سرکشت خوبت نه نوشت یا تا لفده تا اسام الدین تا نوشت خب مولانا اثرینیم سریدش دیوان مثنوی غزلیات شورانگیز شمس ده مولانا شمس نمتویف سلیوچه دیون در ونوم در پرو مولانا دستان ریتس ده جامی برلوف ده من چی گویم وصف آن اولی جناب نیست پیغمبر ولی دارد کتاب مثنوی معنوی مولوی خود قرآن است در زبانی پهلوی بعضی لوین ده شیخ آمولی اند بعضی لوین ده عبدالرحمن جامی اند اما عبدالرحمن جامی اند یه 4 بیتی است ده ممکنه ده یا عبدالرحمن جامی هم ویده تا من نمیگویم که آن عالی جناب شیخ بهاءالدین آمولی هم وید عبدالرحمن جامی اند توش چیز وینچ تسیت دیده اون فریدونی جهانی معنوی بس بود برهان ز آتش مثنوی من چی گویم وصف آن اولی جناب نیست پیغمبر ولی دارد کتاب خب دی ورتند مقصدی که دنده مثنوی قرآن خوبت فارس زفت خب دوستین مولانا آخر از دنیا تیدا و در فراقت غربت و امید دیده یه روز که تسیده دیده تا شمس ویند اما به نویند سال 1273 اند از دنیا تیست و آخره شعر ده خوبت با آی ولد در تلیف جتو هم سنوشته یا رو سر بنه ببالین تنها مرا رها کن ترکی منی خراب شبگرد مبتلا کن ماییم و موج سودا شب تا بروز تنها خواهی بیا ببخشا خواهی برا جفا کن از من گریز تا تو ام در بلا نیفتی بگزین ری سلامت ترکی ری بلا کن ماییم ها بدیده در کنج غم خزیده برها بدیده ما صد جوی آسیا کن خیره کشی است ما را دارد دلی چو خارا بکشد کسش نگوید تدبیر خونبها کن بر شای خوب رویان واجب وفا نباشد ای زرد روی عاشق تو صبر کن وفا کن دردی است غیر مردن آن را دوا نباشد پس من چگونه گویم که این درد را دوا کن در خواب دوش پیری در کوی عشق دیدم
با دست اشارتم کرد که عزم سوی ما کن. گر اژدهاست بره عشق است چون زمرد، از برق این زمرد ای دفع اژدها کن. هید آخر شعر ده مولانا دم سلیفت. خب دوستین اد موضوع کیدم ده آخر فرقمتا یه موضوعی فوق وقت دوستین به سوال کنی ممکنه ده خطا مثل فهمیده ده اد امام شمس الدین محمد امام اسماعیل آیتا شمس الدین ملکداد تبریزی ده استاد مولانا تسا مولانا زندگی بدال سکش دیو یوث فهمتا. دوستین ارتام از تاریخ اسماعیل دوستک بلد سویت تساشایجه دیو تفاوتش چسید. امام رکن الدین خرشو 1230 تولد شد. 1230 میلاده. مولانا 1207 تولد شد. 1207 تا 1230 دیو تولد. ده فرقی دند 23 سال. یعنی مولانا از امام رکن الدین خرشو 23 ساله خلا مولانا. اما وقتی ده مولانا 40 ساله یا 38 40 شمس الدین یا شمس تبریزه ات 60 ساله. خب چه سیتی ده امام شمس الدین تولد 1257 یعنی یه سال برای از شهادت خدا. ایده سالن ده شمس الدین محمد تولد شد داد مغولین شهید کنی. چیزید از 1257 تا 1207 تا 1257 33 سال فرق. یعنی مولانا از امام شمس الدین محمد 33 ساله خود لعفت شد. پس این تفاوت سوید ده امام 1257 تولد مولانا 1207 تولد سوید 50 سال فرق دیوند. لپولا فرقیت. یدن نوردید ده امام شمس الدین محمد اکید شمس تبریزی فید. ده وقتان ده امام 1257 تولد سود شمس زندان است. و مولانا و سن غلای دم 57 ساله. پس اد سوال اد شمس الدین اکید امام شمس الدین نیست. و یک بار دیو تفاوتین چیزید ده مولانا به تولد 1207 امام شمس الدین محمدن به تولد 1257 دیو تفاوت خوبت چیزید و تفهمید ده مولانا 38 ساله زه شمس 60 ساله دیوان مثل دیدن تفاوت دیوان. خب قلوق تمرد سلامت بید. مولا تما فقطم تما نگاه ما امیدی کرده دیو کتابینم تمرد سلید
ديفا صباردي ترجون دفردو ديف شويت تاريخ اسماعيلات مس يبورچسيت ده إمامين اندويف تولد امتياست خيلك از إمامين اند غير كيف إمامين اند تقيات سطرن يواد زندگي تشور دیگه فقط إمامين هيست بس يديف مس يبور چسيت تاريخا دسيا اووی نبوف لوده آدم لوده نای رویم شد شمس الدین محمد اگه امام شمس الدین دیورد دوستگی در تاریخ چشتا در کور قلو خب ایده موضوع تاریخ عرفانه ایده کم آدمین را در جای بکشت فهمیده تمام دیدنده سوال مسنست ای چیز لفداور مسنست دنجا دیده موضوعین تاریخ در عرفانیت علمه دیورده سوگین جنوین داد نست از سوگاکین داد فرق دیجاد سوال نست اگه تسوید مرحمت و سوال بیشتید برو مولانا از مولانا رو چیز فرق ده هترک بیشتید هدیو کور تما باور کنید داده لاف کورین تما دیو کرد بیشتید داد و باید دیور هترک جواب دید دیو بیشتید چیزا ماش دهند مولانا لیو مد مولانا لیو خب بیشتید چیز يكواد إمامين دوادين خليفات سبت بعدين مولانا يكواد إمامين دوادين خليفان بعد خلافتين شو بعدين مولانا فقط فاطمة خليفة ينردو مولانا المهدي مولانا القايم مولانا المنصور مولانا المعيز بعد مولانا الحاكم مولانا العزيز مولانا المستنصر بالله بعد دیگه فقط مولانا دیوند حاکمیت یا خلافت دیوند نبود ان شاء الله بروح سوال جواب از داشت